خب سلام بر همه. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام یاد خدا. من ابراهیم دهنی هستم و یک هفته آینده بخیر در خدمت شما هستم. بخش روباتیک چی میگم؟ بعد شما درس میکنم شکل روباتیک چه رقم ربات تشکیل میشه، داتا که خود موتور چه رقم چی میشه، کنترل میکنه خود روبات و فاکتورهای اساسی که در یک روبات استفاده میشه و یا در یک سیستم هوشمند استفاده میشه. درست است؟ ما بخش چیش هم می‌خوانیم، بخش کنترلش هم می‌خوانیم، بخش اصلی می‌خوانیم که تو یک سافت‌ور که هاردور چی میکنه کار میکنه و مفهوم میکنه که یک سیستم چیز تشکیل میده، یک سیستم هوشمنده. دیگه از قسمی که اینجا میبینیم یگانه چیزی که بسیار زیاد به یک سیستم مهم است چی است؟ کسی بگه به کامپیوتر یک عضو بسیار مهمش که مثلا نباشه کار نمیکنه چی است؟ پروسسورش است، سی پی یوش است. صحیح؟ نان سی پی یوش یا پروسسورش نباشه کامپیوتر چی نمیکنه کار نمیکنه. اینما تو در سیستم های هوشمند هم که هستن اکثرا از چی استفاده میکنه؟ از بردای استفاده میکنه که به نام مایکروکنترلر. مایکروکنترلر چی است؟ که یک یونیت است که توسط از این میشه که چی میشه پورت اینپوت و آوتپوت توسط کد ما خودمون چی کنیم پوره کنترل کنیم. درست است؟ امروز میریم بخش چیش میخونیم، بخش از این که پروگرام نویسی از مایکروکنترلر. خود مایکروکنترلر به نام چی یاد میشه؟ آردوینو اونو یاد میشه. درست است؟ میریم بخش از این میخونیم که چی رقم میره یک پروگرام میکنیم و چی رقم مثلا اینمی چراغ LED که است. صحیح است؟ LED فول فرمش چیست؟ لیکوید امیتینگ دیود است. درست است؟ یک نوع ترانزیستور است. یک نوع ترانزیستور است وقتی که جریان برق از زیر عبور میکنه چی میشه؟ اون انرژی خود رو بدون چی میکنه؟ ایمیت میکنه، یعنی انتشار میکنه که نمو انتشار انرژی باعث از چی میشه که چالان شود. صحیح؟ دیگه باشه. خب اول میریم در بخش از این سافت‌ویر از چی رقم اینستال کنیم. دیگه باز میریم در بخش کد اینستراکچر از که مثلا بسته خود سافت‌ویر از که وقتی کد میکنیم هم استراکچر میش چی است. درست است؟ دیگه باز بعد از طرف اینپوت آوتپوت پنش میریم که اگه کس به ما سوال ما جواب بده که چند نوع به حساب ما اینپوت آوتپوت پورت داریم. هیچ مشکل نیست. دو نوع است. یکی چی است؟ یعنی که در تمام همین محیطی که مثلا ما حال ما زندگی میکنیم، تمام داتا رو که مثلا چی میکنه سنسور میگیره یا مایکرو کنترلر میگیره یا می خود کامپیوتر پروسس میکنه. با اساس چی کار میکنه؟ با اساس بین نمبر صفر و یک است. اینا رو چطور میتونه که مثلا یک سنسور تمپریچر است. اینمی صفر یک به زبان خود تمپریچر یا خود چی است؟ خود آب و هوا رو چطور بتونه که به زبان کامپیوتر تبدیل کنه که بعد از باز چی به ما دیسپلی بده. درست است؟ این به دو شکل صورت میگیره. یکی است که چی است؟ دیجیتال است و آنالوگ است. این مربوط چی میشه؟ مربوط سنسورها میشه که دو نوع سنسور داریم. یکی دیجیتال است، یکی آنالوگ سنسور است. دیجیتال یعنی چی؟ یعنی که به ما فقط دو قیمت میده، یکی صفر است و یکی یک است. باز وقتی که آنالوگ ما گفتیم چی است که آنالوگ چی میکنه؟ با ما یک رنج ولیو را میده، یعنی که تمام صفر یک نمیده، مثلا از یک تا 255 میده یا از یک تا 1024 میده. یک رنج ولیو را شما خودتون چی میکنید؟ مشخص میکنید. مثال رو بگم، اگر ما بخوایم که یک چراغ گل روشن کنیم، صحیح، فقط دو حالت وجود داره، یکی صفر است یکی یک است. یعنی یکی چالان میشه و یکی یا چی میشه؟ گل میشه. اینا رو برای چی ضرورت دارم؟ قرآن و سنسور ضرورت دارم. دیجیتال یا آنالوگ؟ دیجیتال به خاطر که چی هست؟ دو ولیوس، یکی صفر است یکی یک است. صحیح؟ اینا رو مثال دیگه شبه میگم که اگه تمپریچر باشه مثلا یک چی باشه که به من یک رنج زیاد ولیو رو برمی‌داره. از کدام سنسور من استفاده میکنم؟ از آنالوگ استفاده میکنم. به خاطر چی که به ما یک رنج ولیو میده، مثلا از 0 تا 100 میده، از 0 تا 1000 برابر میده. درست است؟ اونما تو در جهان چیزی که پدیدهای وجود داره که مثلا از محیط میگیریش از سنسور، این به شکل آنالوگ وجود داره. این صحبت که ما میکنیم در تلفن از یک جای تا دیگه جایی که میریم، مثلا صحبت که مثلا از اینجا ما وقتی که میکنیم، درست است؟ این کلش اول به آنالوگ تبدیل میشه. آنالوگ تبدیل میشه بعد از اون به دیجیتال تبدیل میشه. به دیجیتال تبدیل شد، پروسسور از چی میکنه؟ یعنی که از یک جای به جای دیگه وقتی که انتقال میکنه، این به شکل تابع ساین کوساین انتقال میکنه. صحیح است؟ به شکل تابع ساین کوساین وقتی که انتقال کرد،
اول در اینجا چی میشه که این به انالوگ به دیجیتال تبدیل میشه سعی. بعد از اون باز اون دیجیتال پس به انالوگ انکودینگ میشه که این چی شد از طریق موجهای الکترومغناطیسی سعی که از طریق موبایل کان چی میشه در تاور میره، باز از تاور در سویچینگ سنتر خود مرکزی میره، باز از اونجا در دیگه جای میره سعی است. کلش از یک جای در دیگه جای وقتی که امواج انتقال میکنه این کلش به شکل چی میباشه؟ انالوگ میباشه سعی. اینا به انالوگ که میباشه در اونجا که وقتی که رسید بعد از اون باز امواج مثل چی میشه؟ مثل پکیج وارد به دیجیتال تبدیل میشه، باز به دیجیتال تبدیل شد به صفر یک، به زبان قابل فهم به چی تبدیل میشه؟ به کامپیوتر تبدیل میشه سعی، به کامپیوتر بفهمه. و امواج الکترومغناطیسی یا فرکانسی تمام مشکل هست چی است؟ از یک جای دیگه جایی که مثلا انتقال میکنه تمامش به شکل چی است؟ انالوگ است. انتقال میکنه و یک هم سنسر که مثلا دیتا را از بیرون میگیره به شکل انالوگ است. بعدم چی است؟ به خاطر که این دیتا پروسس شود به خود چی کامپیوتر، این به زبان کامپیوتر باز چی میشه؟ کانورت میشه، یعنی دور میشه. مثلا انالوگ تو دیجیتال کانورتر است که مثلا سرکتایش است که چی میکنه؟ این می انالوگ به دیجیتال تبدیل میکنه صحیح. وقتی که تبدیل کرد، وقتی که کامپیوتر چی کرد دیتا را گرفت چی میکنه که قسمی که شما کدینگ چی میکنه به اون شکل به شما چی میکنه آوتپوت. درست است دیگه. در بخش چیز دیجیتال آوتپوت است مثلا گفتم چیز تمام پروسه در جهان که هست از سه چیز خالی نیست. یکی اینپوت است، یکی پروسسینگ است، یکی آوتپوت است صحیح. از نمی هیچ پروسه چی نیست بیرون نیست صحیح. این مربوط از این میشه که ما پروسه و یا سیستم چی رقم چی میگیم دیزاین میکنیم. مثال شما در اینجا ما یک سویچ داریم من حیث واحد چی واحد اینپوت عمل میکنه صحیح، به خاطر که ما کامند میکنم برای صحیح. و خود پروسسور که هست چی هست؟ سیستم مرکزی است، یعنی کنترل میکنه. همین هر کمندی که ما برش بودم مثلا من این سویچ دادیم بگیم که دو ثانیه بعد از اون من سویچ زدم باز چراغ روشن شد. وقتی چی میکنه؟ وقتی اینجا من سویچ زدم چی میره؟ یعنی میخواد سیگنال با پروسسور میره، قسمت میره مایکرو کنترلر میره، قسمت میره کد کردیم درست است. باز چی میکنه که در آوتپوت برام چی میده؟ دیسپلی نمیخواد دیگه برام چاپ اونم تو سیستم کامپیوتر هم هست صحیح. در اینجا وقتی که شما کیبورد هر سویچ وقتی که میزنید صحیح این چی میشه که هر پرس بتن صحیح یک سیگنال تولید میکنه. سیگنال که تولید کرد این چی میشه؟ در پروسس پروسس میشه و شما آوتپوتش در چی میگه نشان میده؟ در دیسپلی صحیح. دیگه انالوگ اینپوت. انالوگ اینپوت مثال شبکه گفتم که مثلا در تمام جهان وجود داره چی است؟ تمام سیگنال ها و چیزا که هست به شکل انالوگ از محیط گرفته میشه، باز به دیجیتال تبدیل میشه که چی شود؟ پروسه شود. دیگه باز انالوگ اینپوت است، انالوگ آوتپوت است. انالوگ آوتپوت مثلا اگه ما بخوایم که یک سیستم چی جور کنیم، سیستم تمپریچر و هم سیستم در خانه جور کنیم با من چی رو دیسپلی بده؟ آب و هوا رو دیسپلی بده. اینا رو آب و هوا خود دو ولیو نیست، دو قیمت نیست، صفر یک نیست صحیح. اینا رو در آوتپوت رو بیان میکنه، در اونجا یک رنج ولیو رو ما براش دیفاین میکنیم، مثلا از صفر تا به 45 درجه سانتیگراد یا از صفر به پایین تا به منفی 15 درجه رو به من چی کنیم دیسپلی صحیح. دیجیتال انالوگ آوتپوت در شد. دیگه میریم باز در بخش تایپ کنترل فانکشن براتون عملی نشان میدم چطور میتونید که اینمی سیستم LED را کنترل بدین. تمام چراغا گاز به اساس چی کار میکنن؟ درست است؟ این به اساس چی کار میکنن؟ تمام چراغا برای الکترون وقتی که میاد اونقدر سرعت از این بالاست که تمام از چی میشه؟ گل و روشن میشه. خب ما چی است که این تمام ما دیده میتونیم که فقط چالاک است. مگر این در اصل نیست. این هم چی میشه؟ هم گل میشه هم روشن میشه. چی است؟ ما قدرت از این نداریم گیره چی ببینید. مثال از این باز براتون ده این نشان میدم که چطور مثلا ما گاز مثلا این به حساب سکند میبینه، یعنی به حساب ثانیه یا دقیقه یا ساعت ما اینو میبینیم. اینا این سکند که به 10,000 حصه تقسیم کنی، باز 10,000 حصه یا 5,000 حصه وقتی تقسیم کنی باز میبینی که در سلو موشن اگه موبایل سلو موشن داشته باشین وقتی که اینو بگیرین اونمو تایم الپس چی کنه زیاد کنه تقسیم کنه، مثلا یک سکند به 100 حصه یا 1000 حصه تقسیم کنه باز میبینیم که گروه که از در اصل چی میشه؟ هم گل میشه هم روشن میشه. درست است؟ تمام گروه با اساس از اون چی میکنه؟ کار میکنه. با اون خاطر در کدینگ ما برش چی میکنیم؟ دیفاین میکنیم اگه تنها با بگویم که روشن شود اون خود دیجیتال پن های شود با ما کار نکنه. چی است؟ باید هم های شود هم لو شود.
ما فقط چی میشه اونم تایم دیلیش ما چی میکنیم زیاد میکنیم وقتی زیاد و کم کنیم بعد از اون ما چی میکنیم نشان میده که ایکوال است یا روشن است او را باز مثال بار دیگه باز میگیم سریال دیگه چی است سریال برند چی است یا اکثریتش شما چی کنید شاید به شکل خودتان کار کرده باشین سریع مثلا سریال دیگه یا سریال برند چی است درست است خیلی دیگه وسایل بسیار مهم که اصلا چی است گلوگان است گلوگان دیده باشین هیچ مثلا برش چی میده نامش نیست حرارت که میده باز خود پلاستیکش ضبط میشه در چوب چیزا استفاده میکنه او با چی ما با پروژه که ما انجام میدیم بسیار ضروری نیست دیگه پی سی بی خود پی سی بی است اینی خودش یک پی سی بی است درست است یک پی سی بی است خیلی پرنت شدگی نیست اکثریت سرکت هایی که مثلا چی است چی موبایل تان است چی موبایل تان است چی کامپیوتر است هر سیستم مغلق که شما میبینید این چی است که اول چی شده پرنت شده فیس به اندازه میکروسکوپی کنم خود چیش سرکتش پرنت شده بعد از اون باز اجزایش گذاشته شده که به شما یک چیز تشکیل داده یک سیستم تشکیل داده دیگه یکی از اجزای بسیار مهمه که به ما استفاده میکنیم در این سرکت نه که تنها در تمام سرکت های جهان استفاده میشه چی است دایود است دایود چی است که مثلا اندازش بسیار خطرناک است باشه همین مثال شد بکنم خیر وقت از میکنم باز براتون شد درست است داید یک ترانزیستور است چی میکنه که جریان از خود عبور میکنه مثل داید رو وقتی که بالا میریم بی جی تی می بایپولار جنکشن ترانزیستور باز ماسفت می باز موس می یعنی آخرین تکنولوژی که فعلا در موبایل ها در کامپیوتر در سیستم پیشرفته استفاده میکنه از موس است صحیح است یک دونه داید اینقدر خطرناک است این موس هم اینقدر خطرناک است اینا رو خودتون فکر کنید در یک کامپیوتر به میلیون ها دانه نمود داید یا نمود ماسفت یا ترانزیستور یک جای شده که به شما یک سیستم میشه تشکیل داده که مثلا رم است یا پروسسورش است یا مثلا خود چیش است کنترلرش است اونم یک سیستم میشه چیکار تشکیل داده درست است دیگه میگه که رزिस्टर چی است که در خود اگه جای دیده باشید مثلا مثال شما یک سیستم آمد نظر بگیریم این خود پایپ او مثلا از یک پایپ او جریان دید میشه صحیح نه خالیگیش نه خب خالیگیش باز اون مربوط به کپاسیتور میشه که مثلا او نگاه میکنه صحیح خب گفتی که اینا به دوم شد اینا رو وقتی که او مثلا این می پایپ هر قدر چی باشه زخیم باشه یا کلان باشه چی هست که اونم فشار او زیاد و کم باشه صحیح چی میکنه که از فشار او جلوگیری میکنه یعنی کنترل میکنه جریان او درست است رزिस्टर هم که هست که استفادهش چی است که جریان هوا براتون کنترل میکنه جریان چی رو کنترل میکنه اینی رزिस्टर است جریان برق و یا سیگنال چی میکنه کنترل میکنه براتون درست است واحدشون چی میشه واحدشون عمر باشه دیگه LED نیست LED براتون گفته میشه لیکوید کریستال فول فرم از لیکوید امیتینگ دایود است یا فول فرم از لیکوید کریستال دایود است و دیگه USB پورت استفاده میکنیم جمپر وایر سینی وایر که میگیم استفاده میکنیم و همچنین جمپر وایرز در خود از این سیستم استفاده میکنیم سه نوع یک میل تو فیمیل می فیمیل فیمیل می و چی می میل میل می اینی که هست که به خاطر چی است هر دو طرفش چی است درآمدگی داره این رو چی یاد میکنم برای فیمیل تو فیمیل یاد میکنم اگه باز یک طرفش درآمدگی داشت دیگه طرفش داخل رفته بود اونم میل فیمیل یاد میکنم برعکسش نقطه دو طرفش درآمدگی داشت برای چی یاد میکنم میل تو میل یاد دیگه سولدرینگ های خیلی میفهمید اینجا قوام میگیره صحیح دیگه میریم اون پیش درست است شکل اینستالیشن شپاس سلاید براتون میتونم که دانا بدانم مثلا دو وبسایت میرین در خود آردینو آی دی ای اما اپدیترین ورژن شد چی میکنه شما براتون مثال میکنه درست است دیگه باید آنلاین دانلود در خود وبسایتش برید دانلود کنید اگه چی نه سافیه شما دانلود کردید براتون پاس میکنه درست است دیگه این شکل اینستالیشنش استپ بای استپ چی رقم انستال میکنه درست است دیگه پن مودش است پن مود باشه که در استراکچر عمومی خودش میگه استراکچر عمومی خود آردینو استراکچر عمومی خود آردینو که از به چند بخش تقسیم شده
استراکچر عمومی خود آردوینو این سافت‌ویر که مثلا استفاده میکنیم که از خاطر که خود بورد ما رو چی کنیم کنترل کنیم و سه بخش عمده تقسیم شده. بخش اولش که از شامل چی میشه؟ شامل از این مثلا ما لایبرری استفاده میکنیم، یک لایبرری استفاده میکنیم و یا هم هر مثلا مثال شو براتون میگم ما یک سنسور استفاده میکنیم، صحیح است؟ سنسور رو استفاده میکنیم که به نام چی یاد میکنم؟ اینا به نام سنسور یاد میکنیم، درست است؟ ما اگر از این سنسور استفاده کنم به کدینگ و بنمودش و چیزاش درست کنم، اگر من لایبرری از این اونجا اینکلود نکنم چی میشه و کار نمیده. یعنی بخش اولش چی است که دیفاین میکنیم، مثلا اینی پن بخش اینکلود لایبرری است، مثلا کدام لایبرری ها استفاده میکنی، صحیح است؟ اگه مثلا بردهای مختلف استفاده کردی، مثلا نود ام سی اس برای از چی میکنی لایبرریش اینکلود میکنی که مثلا این لایبرری رو انتخاب میکنم. وقتی که اینکلود کردی باز باز چی میکنه دیگه استپ براتون چی نشان نمیده، ایران نشان نمیده دیگه. باز در بخش اولش استراکچر اولش هست شامل دیگه چی میشه که بنمود انتخاب میکنید، مثلا اینمی یعنی ما پن چندم در آردوینو استفاده میکنیم، صحیح است؟ پن اول دیجیتال، پن دوم، پن سوم، 14 پن دیجیتال داره و 6 پن آنالوگ داره، درست است؟ برش دیفاین میکنیم. بخش دوم اونتیش که است، یعنی سه گفتم که سه استراکچر است. بخش اول بخش دومش شامل چی میشه؟ وایت ستاپ میشه. در وایت ستاپ چی میکنه؟ بنمودش انتخاب میکنیم. مثلا صحیح است، من انتخاب دارم اونجا پن نویم LED است، خب میگم اینمی اینپوت باشه یا آوتپوت باشه، یا سنسور خود پن چند است؟ پن 8 است، اینمی اینپوت باشه آوتپوت باشه. در بخش دومش اینا چی میکنه؟ دیفاین. بخش سومش است وایت لوپ است. وایت لوپ یعنی چی؟ قسم که خودتون قبلا می‌فهمید که یک پروسه که مثلا شما در وایت لوپ چی می‌کنید؟ یک فانکشن نشان چی می‌کنید؟ نوشته می‌کنید. این وایت لوپ به شکل دوامدار و حلقه‌ای اون پروسه رو براتون چی می‌کنه؟ رن کرده میره. یعنی که بخش اول دومش اون کد چی می‌کنه؟ در یک دفعه رن می‌کنه. مگر بخش وایت لوپ که اصلا اون پروسه و یا هم کد شما نوشته می‌کنید به شکل حلقه‌ای چی می‌کنه؟ به شما رن می‌کنه، درست است؟ قسمی در تجربه بریم خوبتر است که چی؟ دو خوبتر ذهنتان واز میشه. خب دیگه دیجیتال رید گفتم که مثلا دا چی؟ یک سنسور است براتون چی میکنه؟ براتون اوتپوت چی میده؟ 0 و 1 میده. این چی شد؟ دیجیتال شد. نه اینا اگه بخوای که مثلا اونمو داتای از رو که تو 0 میده یا چی میکنه؟ 0 میته یا 1 میته، تو از چی استفاده میکنی؟ از دیجیتال رید، یعنی که رید میخونه. منتظر است، صحیح است؟ منتظر از اینمو خانش است که در دیجیتال 7 که مثلا وصل کردی، منتظر از امو است که مثلا تو چی را مثلا سنسور است 0 برام داده یا 1 است، درست است؟ از این فانکشن چی استفاده میکنیم؟ دیجیتال رید. و آنالوگ رید چی میکنه که مثلا یک سنسور استفاده میکنه که ولیوی با ما از 0 تا 1000 میده، صحیح است؟ چی میکنه؟ منتظر از اوست که اونمو سنسور که ما استفاده میکنیم در اینپوت با ما کدام چی را میده، کدام قیمت میده، صحیح است؟ باز اونمو قیمت براتون در سریال مانیتور دیسپلی میکنه، صحیح است؟ دیگه آنالوگ رایت یک دیجیتال رایت است و آنالوگ رایت است. در مثالش که آمدیم خوبتر میفهمیم. حالا فقط یک تشریح میکنم که چی معناست، صحیح است؟ دیجیتال رایت یعنی که کامند میدی وقتی که من از اینجا یک چیز گرفتم، صحیح است؟ در اینی پن که مثلا در پن 4 مثالش ما گرفتم اینپوت، اینا رو باز تو چی کو دیجیتال رید کردی، یعنی اینا رو باید اونمو کامند که از اینجا گرفتی اونمو دیجیتال باید چی کنی؟ رایت هم کنی. مثلا در پن 7 یا 8 کس اونمو مثلا من اینپوت گرفتم در اینجا چی بگیرم؟ اوتپوت بگیرم. کامند برش میده مثلا اینی پن چی شوه؟ یا های شوه یا لو شوه یا با مس در سریال مانیتور چی کنن؟ دیسپلی بده. اونمو تو آنالوگ هم است. وقتی که آنالوگ در قیمتش میگیری، اگه میخوای دیسپلی در خود سریال مانیتور بدی برای چی میکنی؟ باز آنالوگ رایت اونم قیمتش برای چی میکنه؟ هم در سریال مانیتور و هم اگه LCD داشته باشه در LCD برای چی میکنه؟ دیسپلی میکنه. دیگه سریال بیگین اگه کدام ایدیا داشته باشین که چی است؟ سریال بیگین قسم است خب که وقتی که میخواین که مثلا کمیونیکیشن کت خود بورد همراه خود چی؟ همراه خود امی کد یا امی جریان کمیونیکیشن که مثلا دیتا چقدر به خود بورد بره و به حساب پس
دیتایش بگیره که مثلا یا اپلود شد یا نیست، او رو به نام سیریال چی میکنه؟ سیریال کامیکیشن یاد میکنه. اینا به خاطر که مثلا شما در اینجا به نام سیریال مانیتور یک دیسپلی است که مثلا قیمت های اون موولی های سنسر برات نشان میده که مثلا این سنسر کار میکنه نمیکنه. در اوتپوت تو گرفته میتونی انالوگ ولیو را یا نه. درست است. در سیریال مانیتور اینجا با سیریال بگین گفتی باودرید با 9000 در مثال که بهم خوبتر میفهمید. درست است. فقط اینجا میگم که 9600 چی است که کامل است در هر باودرید استفاده میشه. 9600 مثالش BPS بیت پر سکند است، یعنی که 9600 بیت در هر ثانیه بین کامپیوتر و مایکرو کنترلر چی میشه؟ رد و بدل میشه. صحیح؟ پوینتی را که انتخاب میکنید مربوطه میشه. درست است. دیگه میریم در اولین تجربه خود. صحیح؟ اولین تجربه ما چی است؟ aim of experimental blinking LED، یعنی که خود چی میکنیم؟ LED را گل روشن میکنیم. LED متشکل از چند پن میباشه؟ از دو پن میباشه. یکی پن مثبتش است، پن منفیش است. صحیح؟ در اونجا براتون نشان دادیم که پن مثبتش از کدام طریق بفهمین، پن منفیش از کدام طریق بفهمین. پن مثبتش که است چی است؟ به شکل مایل است. صحیح؟ و پن منفیش که است به شکل چی است؟ بیرکورس. صحیح؟ و دیگر رقم اگر بخواین که را پیدا کنین که پن مثبتش از منفیش که چی است؟ درازتر است از LED. صحیح است؟ به خاطر از این پن از زیرا باید شما بفهمید که مثلا کتاسی وقتی که وصل کردین اگر غلط شد خود LED یا کار نمیده یا LED تانو براتون چی میکنه؟ میسوزونه. صحیح است؟ دیگه وسایلی که دایی مثلا استفاده میکنیم چی است؟ آردوینو اونوس خود بورد که استفاده میکنیم، جمپر وایرز است، لاینایی که استفاده میکنیم، خود برید بورد چی است؟ نام از این برید بورد است. تمام کنکشنش چی است؟ به شکل افقی و عمودی است. صحیح است؟ یا این رقمی وصل است و یا مکعب این رقمی وصل است. دیگه خود LED را استفاده میکنیم. دیگه رزستورایی که مثلا 300 چند کیلو اوم است. صحیح است؟ رزستور واحدش چی گفتم که واحدش چی است؟ اوم است. صحیح است؟ دیگه میریم در بخش کنکشنش. حالا خب من رزستور استفاده که چی در اینجا براتون رزستور استفاده که خب من استفاده نمیکنم فعلا. صحیح؟ میره پن مثبت شده چی وصل میکنم؟ در پن 11 وصل میکنم و پن منفی شده گراوند وصل میکنم. صحیح؟ پن 11 پن گراوند. صحیح. نال میم در مثال بلینک یعنی که مثلا چشم که پت میشه آواز میشه، نه یعنی که چی میشه؟ هم گل رو میشه روشن میشه. مثال از استک. صحیح. در اینجا اولین کار که میکنم براتون گفتم در بخش اول ما چی باید بکنم که براتون دیفاین کنم که در کدام پن ای چی است؟ وصل است در خود بورد آردوینو. دیگه باز بعد از اون در وایت ستاپ میم. وایت ستاپ خودش یک فانکشن است. صحیح؟ یعنی یک کار انجام میده. صحیح؟ چی میکنه که اون پن 11 را به ما دیفاین میکنه که چی است؟ آوتپوت است یا اینپوت است. صحیح؟ بعد از اون باز در وید لوپ. این وید لوپ اصل کار ما اصل کار که انجام میده چی انجام میده؟ وید لوپ است. صحیح؟ وید لوپ گفتم که نمو کمند که ما اینجا نشته میکنیم به شکل دوامدار و حلقه‌ای را چی میکنه؟ رن میکنه. صحیح؟ نال دیجیتال و رایت LED اینی چیز چی میکنیم؟ اول ایره چی میکنیم؟ رایت میکنیم که LED در پن LED را گفتم پن 11 سنه ایره چی کنه؟ با ما های کنه، یعنی که یک بسازش، یعنی که چالانش کنه. صحیح؟ نال باز دیلی یعنی که چی هست؟ در خود فانکشن ما چی اضافه میکنیم؟ یک توقف ایجاد میکنیم. صحیح؟ مثلا دیلیش نقدر یعنی که 1000 واحد که مثلا در اینجا نشته کردیم مساوی به چند ثانیه میشه؟ 1 ثانیه میشه. صحیح؟ اینا چی میکنه که با 1 ثانیه دیجیتال رایت اونم پن که ما وصل کردیم اونم رو چی میکنه؟ چالان میکنه. باز چی میگه؟ دیجیتال رایت LED لو با 1 ثانیه دیگه اونم پن بر ما چی میکنه؟ گل میکنه. صحیح؟ اینا ما اگه تنها هایش نشته کنم در اونجا با ما چی نمیته؟ کار نمیکنه. به خاطر چی؟ کانسپت پیشتر که براتون گفتم که چراغ مثلا که است گل روشن میشه مگر مشکل چی است که ما دیده نمیکنیم. صحیح؟ اولی رو وریفای میگیم که کد ما کدام مشکل نداشته باشه. بعد از اون کد ما مشکل نداشت در اینجا پنش میبینیم که
اونمو بورد که ما استفاده میکنیم اونمو هست یا نه، یا پنی که ما استفاده میکنیم کامبتری آردینو اونو هست یا نه. وقتی که یارو چک کردین چی میکنین؟ اپلودش میکنین. میبینیم که با 1 ثانیه چی میشه؟ گل میشه و روشن میشه. صحیح است؟ اینا رو که من اینا ثانیه‌ش چی کنم؟ ثانیه‌ش بیخی کم بسازم. از یا کس مثلا از یا بیخی ثانیه‌ش بیخی کم است که ما دیده نمیتونیم. صحیح است؟ اینه میره من میسازم که 10 گل روشنش چی میکنم؟ 10 میسازم. صحیح است؟ ببینین که هیچ چی نمیشه. در حالی که ما برش چی دادیم؟ های هم دادیم، لو هم دادیم. خب مگم چی هست؟ تایم لپسش بسیار زیاد است، به او خاطر چی هست؟ دلیش بسیار کم است و مو خاطر به ما تنها چیش معلوم میشه؟ روشن معلوم میشه. کانسپت از چراغ هم که هست اینه میره هم است. اینا مثلا من ایره چی بسازم؟ 50 بسازم. صحیح است؟ میبینین که دلی هر دوش هم چی کردیم؟ ده 50 نشان میده. میبینی که بسیار تیز چی میشن؟ گل روشن میشه. صحیح است؟ تمام چراغایی که در جهان گفتم که تمام چراغایی که در جهان که میبینین دو حالت داره، گل روشن داره. خب مگم چی است؟ اون قدر در از الکترون تیز میه، جریان برقی تیز میه که ما تنها فقط چیش میبینیم؟ روشن شدنش میبینیم. گل شدنش چی میکنیم؟ دیده نمیتونیم. صحیح است؟ نال ما ایره 100 بتم، ایره چی کنم؟ ایره 500 بتم و با چند گفتم که 1000 واحد دیلی چی میشه؟ مساوی به 1 ثانیه میشه. این 500 واحدش 0.1 ثانیه. صحیح است؟ 0.5 ثانیه، یعنی که نصفش. این چی میکنه که به 0.1 ثانیه ای چالان میباشه و 0.5 ثانیه دیگه ای چی میباشه؟ گل میباشه. یعنی که دیلیش چی کنیم؟ میبینیم که چیش زیاد است. اونمو دیجیتال پن شکل لو قرار دادیم، ایش زیاد است. یعنی گل شدنش چی است؟ زیاد است نسبت به چیش؟ روشن شدنش. کدام سوال داریم؟ پیشنهاد، انتقاد؟ استادی چی؟ آردینو بخاطر پروگرام کردن اصل برد پروگرام نویسی نمی آردینوست استفاده. تمام مسائلی که مثلا اگه تو میخوای که پروگرام نویسی را از صفر که برد استفاده کنید در ریال لایف یا زندگی حقیقی، اگه میخواین مثلا پرکتیس کنید پروگرام نویسی را از این برد استفاده میشه. مثلا خانه هوشمند میسازید، هر رقم فکر که میگیرید به حساب چی میکنی؟ امپلمنتش کردن میدونید. مثلا یک سیستم هوشمند میسازی، یعنی که چی است که مغز تمام اون کارهایی که میشه توسط همین چی میشه؟ صورت میگیره. صحیح؟ یا چی سیستم فینگرپرینت باشه، سیستم مثلا خانه هوشمند باشه، سیستم مثلا تلفن باشه یا کامپیوترشون، تمامش در خود چی داره؟ یک مایکروکنترلر یا مایکروپروسسور 100% داشتن باشه. صحیح؟ که نمی شامل چیش می باشه که دیجیتال پنای آوتپوت اینپوتش است و انالوگ پنای آوتپوت اینپوتش است و پاور سپلایش است که مثلا VCC و گراوند است، یعنی مثبت و منفی است. صحیح؟ یا 5 ولت است و 0، 5 ولت و 0 و هم 3.3 ولت و 0 می است. صحیح؟ ده کدام سوال داشتین؟ نداره سوال؟ داشتی؟ 100% او تنها کار سافتویر نیست. در علم پروگرام نویسی در روباتیکس که هست 3 انجینری 100% دایش کامل 100% نه، یعنی که دایش اکسپرت باشی، پروفشنال باشی که تو بتونی که یک ربات بسازی. در چی هست که مثلا در خود علم روباتیکس به نام میکاترونیکس هم یاد میکنه، نه اگه نامش شنیده باشین. به خاطر چی میکاترونیکس میگه؟ به خاطر کی کامبینیشن دو انجینری است. یکی از میکانیکال انجینیرینگ است یا میخانیک، دیگه‌ش هم از الکترونیکس انجینیرینگ است. درست است که از انجینیرینگ الکترونیک میباشه. بعضا هم باز از چی استفاده میکنه؟ از ولتاژ بالا استفاده میکنه، از مثلا ربات‌های بسیار کلان است. باز برای زور چی میکنه که ولتاژ بالا مثلا الکتریکال هم در شامل میشه. یعنی که 3 بخش شامل میشه. چی یک جای میشه که چی رو یاد میگه چی است؟ تشکیل میده علم روباتیک تشکیل میده. در یا از قبل جور شدگی است باید خریداری شود و در پالی ازی که است وقتی که در خود الکترونیکس وقتی که پیش میری
باز مرحله میرسه که بسته خود پروسسور یا همون سرکت خود چی میکنی دیزاین میکنی در پی سی بی دیزاین میکنی دیزاینت که آمد کامپوننت هایت میمانی از کمپانی های مختلف میخری کامپوننت هایت میمانی برات چی تشکیل میده یک پروداکت تشکیل میده درست است در پالی که مثلا سه انجینری را شامل میشه که مکانیکال است و الکتریکال است و الکترونیکس است یک انجینری دیگر هم شامل میشه که بخش چی است کامپیوتر ساینس است پروگرام نویسی پروگرام نویسی را خوب بلد باشی که چی کنی دمو مثلا یک ربات چی کنی اون فانکشن شه مثلا به کدام دیگری با کدام درجه دور بخوره یا بالا بره یا این طرف بره درست است یا به شکل اتومات رو جور کنی درست است که براتون کار بده صحیح است یا کدام سوال نشه بریم در چی در اکسپریمنت دوم صحیح است اکسپریمنت دوم ما چی است که با استفاده از چی است پوش بتن میگیره با استفاده از پوش بتن ما چی میکنیم جریان الکترون در خود چی کنترل میکنیم در خود LED کنترل میکنیم توسط از سویچ ما میخوایم چی کنیم LED را کنترل کنیم صحیح است تمام پوش بتن که ساختمان شده اینجا براتون نشان دادیم صحیح است کنی چند پنه که در اینجا میبینین 4 پن است این تمامش که یکی دیگه وصل است اینا وقتی که چی میشه که وقتی که پوش میکنین اسپرینگش وقتی که فشار داده میشه چی میشه که این طبقه بالایی که تازی که یک جای شد جای دیگر هم چی میکنه که یک دیگه کنکشنش وصل میکنه وقتی که وصل شد چی میکنه جریان الکترون پیدا میشه جریان الکترون که پیدا شد چی میکنه اون چراغ بر شما چی میشه گلو روشن میشه صحیح دیگه سرکت دیاگرامش هم اینجا میبینین صحیح که ایره در پنه چند وصل کنیم ایره در گراوند وصل در گراوند وصل کردیم دیگه چی است که از رزستر هم استفاده کردیم که از خاطر که چی شود گروپ ما را چی نکنه نسوزانه صحیح این کنکشنش هم میبینه که در 5 ولت هم وصل کردیم یعنی که مثبت 5 ولت هم وصل کردیم در گراوند هم وصل کردیم صحیح کت چی کت خود سویچ نال ما میخوایم کت سویچ چی را کنترل کنم خود LED را در اینجا براتون پروسیجر شا گفتیم استپ بای استپ که مثلا چی کار کنیم صحیح اینال چی میکنیم در کودش هم در اینجا هست درست است در بطن میریم اینال این خود بطن که هست من حیث واحد چی کار میکنه اینپوت کار میکنه من اینجا وقتی که فشار میدم تمام سیگنال میاد در پروسس میشه بعد از اون باز اینجا چی میکنه کار میده صحیح بطن از کجا انتخاب کردیم سافتویر؟ بطن در سافتویر از کجا انتخاب کردیم؟ بطن در سافتویر اینجا خودش اگزامپل است صحیح بیسیک میرید اینجا بطن داره دیجیتال اینم بطن داره صحیح اینا از خاطر تشریح صحیح چی میگیم که اول خود کانستنت انتیجر بطن اول میگیم که مثلا این بطن که ما انتخاب کردیم در کدام پن است صحیح در پن یک وصلش کردیم صحیح اینا ما میگیم که LED را که ما انتخاب کردیم چی است در پن چندم وصل کردیم در پن 11 وصل کردیم صحیح است اینا باز یک چی وریبل دیگر ما انتخاب میکنیم به نام بطن استیت یعنی حالت اونم چی باشه بطن استیت صحیح حالت بطن باشه کی باید از صفر شروع شود صحیح صفر باشه هیچ ما پیش از اینکه چالان کنم چی شود و گل روشن به ما نشود حالت اولش چی باشه صفر باشه چالان نشه نال با د وایت ستاپ میریم استراکچر دومش صحیح استراکچر دومش اینجا چی میگن که وایت ستاپ مثلا میشه با بنمودش انتخاب میکنیم که اونم LED کاس اوتپوت است بطن کاس اینپوت است براتون گفتم کی واحد اینپوت است و خود LED واحد اوتپوت است صحیح دیگه نال در بخش سیم استراکچر سیومش میریم وایت لوپ است که نمی پروسه را به شکل داونتار انجام میده صحیح بطن استیت خب پیشتر براتون صفر انتخاب کرده بودم در اینجا میگه که بطن استیت مساوی میشه به دیجیتال رید بطن پن چی میکنه که اونمو پنی که مثلا در دیجیتال وصل است اونمو رید میکنه منتظرش است که در اینجا ما این فشار دادیم یا نه صحیح باز برش یک اف کندیشن داده گفته اگه بطن استیت مساوی میشه به های باشه اگه من این را پچک کردم صحیح وقتی که پچک کردم استیتش های میشه صحیح باز گفته که دیجیتال رایت LED پن های چی میکنه که وقتی که من این را فشار دادم تو چی کو با من LED را چالان کو باز گفته else اگه این کار نکردی چی کو
دیجیتال پن، دیجیتال برایت، LED لو. اگر من این رو پچق نکردم او باید چی باشه؟ خاموش باشه. صحیح است؟ نالی رو اپلود میکنیم. ببینین وقتی که من این رو فشار میدم چی میکنه؟ تمام مثلا سیگنال از اینجا از در پروسس میره، در پروسسور میره، از پروسسور باز در چی میره؟ در پن آوتپوتش میره که مثلا این آوتپوتش چی هست؟ در اینجا به ما آمد کدام داتا ما در آوتپوت چالان کنم یا نکنم. وقتی که اینجا فشار میتونم یعنی سرعت از بسیار بالاست، به این دلی ندادیم به او خاطر چی میکنه؟ دلی ندادیم به ما خاطر به ما چی میکنه؟ مستقیم وقتی بطن فشار میدیم به ما چی میشه؟ چراغ چالان میشه. صحیح؟ این حال بیاین که در اینجا ما یک چی کنیم؟ یک دلی وضع کنیم. صحیح؟ در اینجا اگر ما بگویم که دلی ما ایری 1000 بودم یعنی 1 ثانیه نه میره 5000 میتونم که 5 ثانیه. صحیح؟ در اینجا یک دلی میتونمش و چقدر وقت باشه؟ با 5 ثانیه. صحیح؟ حالا وقتی که ایره اپلود کردیم چی میکنه؟ وقتی که ایره که ما فشار کردم فشار دادم من چی میشه که با 5 ثانیه او چالان میباشه. من ایره هر چی که فشارم بدم من گل روشن نمیشه. 5 ثانیه خود که پورا کرد باز گل میشه. باز منتظر میباشه که ما فشار میدم یعنی ببینید وقتی فشار دادم هر چی که سویچ کنم گل نمیشه. 5 ثانیه خود چالان میباشه باز گل میشه. نال در این زمان هر که ما فشار بدم او چالان نمیشه به خاطر که 5 ثانیه براش دلی دادیم در حالت چی؟ خاموش. این حال که وقتی که بزنم چی میشه؟ 5 ثانیهش پورا نشه. باشه چرا 5 ثانیهش خوی به شکل لوپ است به او خاطر اینشه باید از بین میبرم. دن اپلود نال و هرچی که من ایره فشار بدم چی نمیکنه؟ خاموش نمیشه. صحیح؟ به خاطر چی؟ که میخواه 5 ثانیه خود پورا کنه. به خاطر چی که در پروسه ما چی وضع کردیم؟ دلی وضع کردیم. کدام سوال؟ پیشنهاد انتقاد؟ خب بریم در تجربه چندم؟ تجربه سوم. تجربه سوم ما قسم است که چی است؟ فید این و فید اوت است. چی است؟ یک مقدار الکترون دهش اجازه میدین که مثلا مثل پتی زیناور که آستا بالا میشی تا منزل آخرش میرسی و نموت بر از ما چی میکنیم؟ جریان الکترون برش اجازه میدین که چی شود؟ کم باید زیاد شود تا به مرحله آخرش میرسه. صحیح؟ فید ما پنمود از زیرش چند انتخاب کردیم؟ پنش چندمش انتخاب کردیم براش؟ پنه نو را انتخاب کردیم. صحیح؟ و مخاطری رو در پنه نو وصل میکنیم. وقتی که در پن نو وصل کردیم صحیح؟ LED را پن نو انتخاب کردیم برایتنسش یعنی که اول چالان میشه. صحیح؟ این صفر باشه. صحیح؟ فید اماونت یعنی مقدار که مثلا من ایره چالان میکنم هر استپ چند واحد بالا بره ایره چی کردیم؟ فید اماونت یعنی که 5 واحد برش چی کردیم؟ دیفاین کردیم. صحیح؟ نال باز در بخش چی میریم؟ استراکچر دومش که شامل وایت ستاپ است. پن مودش انتخاب میکنه که چی باشه؟ اینپوت باشه یا آوتپوت باشه. چون فقط یک تنها LED استفاده میکنیم این چی است؟ تنها بر ما آوتپوت است. صحیح؟ این حال در باید لوپ وقتی که رفتیم چی میگه؟ انالوگ رید. چی میکنه که از نمینجا چی میگه؟ دیتای انالوگه. به خاطر گفتم که مثلا 5 واحد که بالا بریم این دو حالت نداره. چند حالت داره؟ مثلا تا به وقتی که مثلا روشنی از او زیاد است مثلا با 20 رنج ولیو یا 30 رنج ولیو ذره داره که یا اساس بالا میشه. صحیح؟ و ما خاطر ما چی میکنیم؟ از این میخوایم که انالوگ به دست بیاریم. صحیح؟ و ما خاطر اینجا چی استفاده که انالوگ رید LED برایتنس چی میکنه؟ چک میکنه که برایتنس از او در کدام حالت قرار داره. صحیح؟ برایتنس مثلا میشه برایتنس جمع یعنی که در هر چی در هر واحد برایتنس که مثلا 0 باشه. صحیح؟ چی میکنه؟ این کامند 5 واحد دیگه برایتنس داش اضافه میکنه که چی شد؟ یک اساس مرحله بالا بره و چالان شده بره. صحیح؟ باز اینجا گفته که تا حد ماکسیمم روشنیش وقتی که رسیدی بعد از چی کو با ما برایتنس اساس کم کو. نالی را مندازیم میبینیم کدام عملیه را به ما انجام میده. میبینین روشنیش چی میشه که ضعیف میشه باز قوی میشه، ضعیف میشه باز قوی میشه. صحیح؟
چی میشه 5 واحد دش اساس زیاد شده میره مثبتی زینا و راستاس و روشنی از یام چی میشه زیاد میشه تا حد ماکسیممش باز چی میکنه تا حد ماکسیممش که زیاد شده باز هم تو پایین میره کدام سوال پیشنهاد انتقاد اگه داشته باشین نیست